از قدیم الایام توی فرهنگ‌های مختلف کلاغ همیشه یک موجود اسرارآمیز و مرموز بوده. ما اصلا نمیدونیم چقدر عمر میکنه، نمیدونیم کجا میره، از کجا میاد، چی میخوره، چرا جاهای عجیب و غریب دیده میشه. از افسانه‌های نوردیک و نروژی خیلی قدیمی تا حرفایی که سرخپوستا و جادوگرا میزنن، تا یار و همدم همیشگی اودین، خدای بزرگی که وجود داشته، همیشه حرف از کلاغ بوده و همین الان هم ماجراهای مرموزی ازش میشنویم. اونهایی که صداش رو میشنون، خوابش رو میبینن، در موردش رویا و الهامی دارن، همیشه یه چیزایی رو بیشتر از بقیه میدونن. ولی اینجا هستیم که نه تنها در مورد کلاغ بدونیم، بلکه یک بحثی در مورد کلاغ و یک نوع و گونه‌ای از کلاغ وجود داره که شاید شما راجبش شنیده باشید. اینجا می‌خوایم راجب اون صحبت کنیم. نوعی از کلاغ که قبل از هر اتفاق بزرگی، از براندازی‌ها تا مردن دیکتاتورها تا کشته شدن آدم‌های بزرگ، همیشه و همه جا یک نفر حداقل اون رو دیده و هیچ کس بهش توجه نکرد. کلاغ سفید هست. در یونان باستان کلاغ رو پیام‌آور نور و اتفاقات بزرگ می‌دونستن. نه تنها که ممکن بود اتفاقات شوم و عجیب و غریبی رو برای آدم‌ها نمایش بده، از قحطی‌ها تا اتفاقاتی از کشته شدن‌ها، سرمای زیاد، گرمای زیاد، طوفان‌های شدید. همین الان هم هست که میگن اگه شما دم غروب یا دم سپیده صبح صدای غارغار کلاغ‌ها و دسته‌ای از اونها رو بشنوید، امکان داره اون روز یا بارون یا برف بباره. توی یونان باستان هم همین بود. اما اتفاقی که در گذشته افتاد این بود که کلاغ یک تغییری داشت در موجودیت و ماهیت خودش و خیلی از افسانه‌ها که از خود نوح و آرک اون، کشتی اون گرفته شده، میگن که از اول کلاغ سفید بوده نه سیاه و به خاطر یک کرس و یک نفرین هست که سیاه شده. اول از همه دیدن کلاغ معمولا نشانه‌ای هست که قرار کائنات یا موجودات متافیزیکی به شما یک سری اطلاعاتی رو بدن که شما لایقش هستید. پس شما چوزن و انتخاب شده هستید. دوم این که کلاغ‌ها همیشه توی همه فیلم‌ها، همه کتاب‌ها، همه افسانه‌ها، همه ماجراها رفیق جینگ جادوگرا بودن و هر موقع یه جادوگری می‌خواست تبدیل بشه به یه موجودی، بله میشد کلاغ. هر موقع یه موجودی میبرد و دوباره رزرکت میشد و به وجود میومد، دوباره برمیگشت تو این دنیا، تبدیل میشد به کلاغ. و اصلا کلاغ رو همیشه توی قبرستونا، توی جاهای شوم یا جاهای مرموزی که حتی از خونش جامی رو پر میکردن تا یک نفرینی رو یا یک جادویی رو انجام بدن هم ازش خبر داریم. کلاغ‌ها یه عادت عجیب و غریبی دارن، این هست که چیزای گرون قیمت رو میدوزن. اصلا معلوم نیست که توشون روح کهن یک آدمی هست که به دنبال چیزای قیمتیه و اصلا میگن چشای طرف کلاغیه، یعنی چیزای برقی یا چیزای با ارزش رو میگیره. در مورد سن و سالش هم که خودتون میدونین، اصلا معلوم نیست کلاغ 300 سالشه، 500 سالشه، 700 سالشه. خیلی سن و سال زیادی داره و خورد و خوراکش هم که ماشاءالله خیلی بهش میسازه. اما توی داستان‌های قدیم یک اتفاقی بعد از اینکه نوح کشتی خودش رو از انواع و اقسام حیوانات و پرنده‌ها و چرندگان و جوندگان و خزندگان پر کرده افتاده. نوح زمانی که بارش زیاد شده و 7 شبانه روز بارون باریده و بسیار بارش زیاد شده، عمق دریاها و رودخونه‌ها بالا رفته و معلق بودن بین اقیانوس‌ها، یک کلاغ رو، چون کلاغ بسیار موجود باهوشیه، حتی توی همه آزمایشایی که الان انجام میدن از هوش کلاغ، از چیزایی که یاد میگیره استفاده میکنن، میاد و به کلاغ نوح میگه که عزیز تو بیا برو یه خشکی رو پیدا کن، تو که انقدر باهوشی و میتونی کیلومترها پرواز کنی، برو یه سرزمینی رو، لندی رو برای ما پیدا کن، اینجوری که نمیشه ما معلق باشیم همش. و اصلا خداوند به من گفته که ما یه زمینی رو پیدا میکنیم، تو برو اونو برای من پیداش کن. کلاغ رو میفرسته و از بد روزگار کلاغ درسته که یک سرزمینی رو پیدا میکنه که خشکی هست. اینجا کلاغ هنوز کلاغ سفید بوده و اصلا سیاه نبوده، به خاطر همین پیام‌آور نور در گذشته بوده. این کلاغ قصه ما که نوح فرستاده بودش میرسه به یک سرزمینی و به جای اینکه برگرده و به نوح این رو بگه که خب نوح عزیز، حضرت بزرگوار، من یه جایی رو پیدا کردم، به خاطر اینکه گشنش میشه همونجا از لاشه مرده و گندیده یک موجودی
استفاده میکنه و خودش رو سیر میکنه. در حالی که در خیلی از ادیان از لاشه استفاده کردن، حالا در اسلام هست، مسیحیت هست، در یهودیت هست، لاشه حیوان نباید خورده شه، باید ذبح بشه و باید خونش خالی بشه و مراسمی برای خودش داره. اما اون کلاغ به خاطر اینکه گشنه بوده، برای همین اون لاشه رو میخوره و همون موقع به اذن خداوند نفرین میشه و از اون نور و روشنی دور میشه. تنش که سفید بود و پرش که سفید بود به رنگ سیاه در میاد و میشه یک ریون کرس شده، یک کلاغ نفرین شده. از اون به بعد هست که اکثر جریاناتی که ما میشنویم مربوط به کلاغ‌های سیاهی که اتفاق بدی میفته، یا با جادوگرا هست یا با اونهایی هست که انرژی‌های سحرآمیز و عجیب و غریبی دارن. یا اگه خود شما تجربه ای رو داشته باشید، زمانی که یک کلاغی رو دیدید بعدش اتفاقای پیچیده و مرموز و رازآلودی افتاد، در حالی که از اول موجودی بوده مقدس. حالا میرسیم به جایی که میخوایم در مورد کلاغ سفید صحبت کنیم. کلاغ سفید مدت‌ها و سال‌ها و دهه‌ها و قرن‌هاست که زمانی که در جای مختلف دیده میشه اتفاقای عجیب و غریبی میفته. الان اگه چند تاش رو برای شما بگم بسیار در موردش کنجکاوتر میشید و بسیار میخواید بیشتر بدونید که خب این انقلاب بعدی یا این دیکتاتور بعدی یا این آدم عوضی بعدی که قرار کشته بشه و سرنگون بشه میتونه چه کسی باشه، کسی هست که ما میشناسیمش یا نه. کلاغ سفید معمولاً مواقعی دیده میشه که یک اتفاق بزرگ داره رخ میده. یکی از اتفاقایی که رخ داده این بوده که زمانی که شوروی داشته سقوط می‌کرده، اصلاً روی خود کرملین یک سربازی که روی قصری که مربوط به کرملین هست، یک سربازی که داشته دیده‌بانی میداده، کلاغ سفیدی رو میبینه و به چند تا از سربازای دیگه هم میگه که توی طلوع صبح، روز قبل از اینکه شوروی سقوط کنه، میگه به دوستانش و به سربازهای دیگه چند تا از اونها همون کلاغ رو میبینن، ولی موقعی که برمیگردن برن آدمای گنده‌تری رو بیارن و بگن که چنین نشانه‌ای رو دیدن، وقتی برمیگردن اونجا میبینن اون کلاغ هیچ اثری ازش نیست و کلا توی اون محله و حومه و اون شهر و اون حدود هم دیگه پیداش نشده. اما کمتر از یک هفته بعدش کلا شوروی سقوط کرد و تمامی تیکه هاش تقسیم شد به کشورهایی که جاهایی که الان ما اونها رو روی مپ و نقشه میشناسیم. برمیگردیم یه خورده عقب‌تر، مربوط به جنگ جهانی دوم. یک خانم انگلیسی بوده، یک پیرزنی بوده که اول شروع شده رویاهاش در مورد کلاغ سفید رو شروع کرده و هم محلیاش گفتن، و موقعی که تو انگلستان خوراک بوده، مسائل حالا یا خرافی یا چیزایی که واقعا اتفاق میافتاده، همسایه‌ها از این موضوع خبر داشتن و یک شب واقعا کلاغ سفیدی رو میبینه که میاد دم پنجره خونش، سعی میکنه اون رو بیاره تو، ولی زمانی که برمیگرده یک تیکه نونی بیاره بهمون بده، کلاغ دیگه رفته بوده و چند روز بعدش جنگ جهانی دوم آغاز میشه. بعد از اون این ماجرا سینه به سینه گشته و خیلی ها در موردش صحبت کردن که حالا شاید اون آدم خیالاتی شده، شاید واقعا اون رو دیده، ولی حتی قبلش توی خواب و رویاش هم کلاغ سفید رو میدیده. پس الهاماتش تبدیل به توهمش شده یا الهاماتش واقعی بودن و در واقعیت برای اینکه بیشتر باور کنه این کلاغ سفید خودش رو بهش نشون داده. 1963 ترور جان اف کندی. یک خانمی توی تگزاس چند شب قبل از اینکه جان اف کندی بخواد ترور بشه، کلاغ سفیدی رو میبینه که از دم بعد از ظهر و غروب که از کنار خونش پرواز میکنه و میره. اول فکر میکنه خیالاتی شده یا یه پرنده دیگه، در حالی که توی تگزاس نمیتونسته پرنده دیگری باشه که این شکل رو داشته باشه، این شمایل رو داشته باشه. چند ساعت بعدش زمانی که دوباره میره توی باغچه‌اش، دوباره اون کلاغ رو میبینه و سعی میکنه به بقیه بگه که من فکر میکنم اتفاق بدی میخواد بیفته، چون داستان‌ها در مورد کلاغ سفید رو مطالعه کرده بوده و این اتفاق باعث میشه که این شخصیت معروف بشه، به خاطر اینکه دقیقاً بعد از اینکه این خانم کلاغ سفید رو دید، جان اف کندی ترور شد. اما موضوع اینه که وقتی به بعضی از این اتفاقا نگاه میکنیم، تغییر تاریخ رو میبینیم و اینجاست که نکنه واقعاً این کلاغ سفید از سمت یک نوری میاد. حالا این تغییرات چه خوب باشن چه بد باشن، فقط میخوان گواه این رو بدن که دوره‌ای از چرخش و تغییر فرا رسیده، مثل همین اواخر و چند هفته و چند ماه اخیر که جای مختلفی در کره زمین کلاغ سفید و دیدنش گزارش شده. یک مقدار برگردیم عقب‌تر.
جولیوس سزار. بله، قبل از اینکه بخواد به قتل برسه و کشته بشه، یک مردی که توی باغی توی روم شروع کرده بوده داد زدن که کلاغ سفید رو دیدم، کلاغ سفید رو دیدم و همه اون رو دیوانه خطاب میکردن. دیده بود واقعا کلاغ سفید رو به بزرگی زیادی دیده بود، حتی فکر کرد که یک شاهین یا یک عقاب هست، ولی همون کلاغ بود. زمانی که بهتر بهش نگاه کرد و در داستان‌ها وجود داره، فردای همون روز بود که سزار به قتل رسید. اینجاست که ما نمیدونیم آدمای خوب قرار از بین برن یا آدمای بد، ولی به هر حال دوره تغییر میکنه. داریم به جاهای قشنگش میرسیم که حوادث بزرگتری رو به ما نشون میدن و این ما رو امیدوار میکنه. قبل از اینکه دیوار برلین، دیوار شوم برلین بین آلمان شرقی و غربی بخواد خراب بشه و آدمهای پرغروری که رفتن اون دیوار رو خراب کنن، از چند هفته قبلش کلاغ سفید بین این دیوار دیده میشده. حتی میگن که گاردی که بین دیوار بوده شروع کرده بهش تیراندازی، چند تا آلارم و زنگ خطرم روشن شده ولی نتونستن بزننش. حتی کسی که تیراندازی کرده قسم خورده که دیده که تیر به اون کلاغ خورده، ولی وقتی گشتن بین اون دیوارها پیداش نکردن و چند روز بعدش دیوار برلین خدا رو شکر خراب شد و سقوط خوبی رو برای آدم‌هایی که این ور و اون ور اینطور خط بینشون کشیده شده بود بالاخره به وجود آورد. داریم کم کم به کشور خودمون نزدیکتر میشیم. بله، قبل از سقوط صدام حسین، دیکتاتوری که خیلی‌ها رو اذیت کرده، خیلی‌ها رو به قدرت رسونده، ولی به هر حال نابودی اون هم با دیدن کلاغ سفید چند هفته قبل از اینکه بخواد سقوط کنه شروع شده بود. در حومه خود عراق، در حومه کشورهای عربی، کلاغ سفیدی رو می‌دیدن که به همراه زوج خودش، یعنی 2 تا کلاغ سفید در حال رفت و آمد بودن و این باعث شده بود که همه بفهمن یک اتفاق بزرگ میخواد رخ بده. شاید باور جمعی و دست جمعی که در مورد کلاغ سفید وجود داره باعث ایجاد این فرکانس میشه تا اتفاقهای خیلی بزرگی رخ بدن، اما باعث شد که این دیکتاتور هم از بین بره و تمامی مشکلات رو به همراه خودش به گور ببره، برای اینکه دورش تموم شده بود و کلاغ سفید زمانی که اومد نوید بخش همین موضوع هم بود. حالا اینکه چه افرادی ممکنه کلاغ سفید رو ببینن، معمولاً آدم‌هایی از اقشار و فرهنگ‌ها و ادیان مختلفن، یعنی نمیشه گفت صرفاً یه مدل آدم هستن، ولی یک چیزی بین همه اونها مشترکه، اینکه اولاً هیچ که حرف اونها رو باور نمی‌کنه، در حالی که یک جمله خیلی قدیمی نوردیک هست که نوشته شده زمانی که هیچ کس باور نمی‌کنه کلاغ سفید پیدا میشه و همه چیز رو تغییر میده. و موضوع دوم اینه که معمولاً آدم‌هایی که این کلاغ سفید رو دیدن به لحاظ روحی یا سایکیک بودن یا مدیوم بودن یا آدم‌هایی بودن که یا روحی رو دیده بودن یا یه همچین چیزی رو دیده بودن. شاید به خاطر همین هست که معمولا وقتی این آدما گفتن که این کلاغ رو دیدن و برگشتن دیدن که نیست، آدمای دیگه باورشون نکردن، به همین دلیل هست. معمولا در تاریخ وقتی نگاه می‌کنیم به اونی که جادوگر، آدم توانایی بوده که انگ زدن و آتیشش زدن، به اونی که باهوش، اتهامی رو زدن از کانسپیرسی و یا توهمات عجیب غریبی از تئوری‌های توطئه و گرفتن ترورش کردن، و در نهایت آدم‌هایی که اینطور هم هستن یک جایی صداشون خفه شده چون داشتن حقیقت رو میگفتن یا واقعاً با چیزی که بهشون الهام میشده داشتن فرکانس امیدواری رو ایجاد میکردن، یا منظور این بوده که در مورد دیدن اون واقعاً نیروهایی غیر از نیروی ما و متافیزیک وجود داره که قبل از این اتفاقات به ما میخوان این الهامات رو وارد کنن. در خیلی از داستان‌هایی که مربوط به سرخپوست‌ها میشه، بومیان اصلی امریکای قدیمی هم در موردش صحبت میشه که کلاغ سفید دزد نور بوده. یعنی برخلاف چیزی که باور میگن که نشانه خوبی هست و یک اتفاق خوب میفته، سرخپوست‌ها میگفتن که نه، اون دزد نور بود و هر موقع میومد نور و روشنی رو از بین میبرد، در حالی که خیلی از باورهای دیگری هست که خود نروژی‌ها و وایکینگ‌ها در موردش صحبت میکنن، این هست که برعکس کلاغ سفید نور رو به همراه خودش میاره و این مثل یک معمایی باقی مونده. در چند هفته و چند ماه گذشته همین کلاغ سفید دور و بر جاهایی که بهتون میگم دیده شده. اول از همه قبل از اینکه جنگ اوکراین و روسیه بخواد اتفاق بیفته، چند نفر کلاغ سفید رو دیده بودن و هفته بعدش جنگ آغاز شده. در روسیه هنوز هم الان و چند وقت گذشته در مورد کلاغ سفید صحبت میشه و دیدنش احتمال این رو میدن که یا جنگ تموم بشه یا سقوط یک دیکتاتوری در همین محدوده باشه. در جای دیگری همین کلاغ مشاهده شده بود که مربوط به خاورمیانه و جنگ‌های
خیابون بود و الان مدتی هست که نزدیک به خود ایران هست که این کلاغ سفید دیده میشه و معلوم نیست که نویدآور چه تغییراتیه، به خاطر اینکه جریانات آب و هوایی هم داره تغییر میکنه و اتفاقاتی که مربوط به زمین لرزه ها یا برف باریدن یا بارش بارون یا سیل ها یا آتش فشان ها هستن و در خود یونان هم الان اتفاقات عجیب و غریبی داره رخ میده، باعث زمین لرزه های زیادی شده. میتونه منظور این باشه که بله، کم کم تغییرات داره به محدوده خاورمیانه نزدیکتر میشه و امکانش وجود داره که یا یک دولتی سقوط کنه یا یک حکومت جدیدی ایجاد بشه، همونطور که شاید در نزدیکی مثلا لبنان باشه، در نزدیکی سوریه باشه، در نزدیکی کشورهای روسی باشن، روس زبان باشن، که میتونه این اتفاق هم رخ بده. خیلی ها باور دارن که کلا کلاغ پل ارتباطی، چه سفید چه سیاهش، پل ارتباطی بین دنیای ما و دنیای مردگان هست و انگار خبرهایی رو از آینده و گذشته میتونه به حال بیاره و ممکنه تاریخ رو تکرار کنه زمانی که بیش از حد این کلاغ سفید دیده بشه. اما خیلی ها برای اینکه بخوان چشم سوم خودشون رو باز کنن یا بخوان انرژی چشم سوم رو فعال کنن، معمولا یا به کلاغ علاقمند میشن یا شروع میشه خوابهاشون در مورد کلاغ. حتی شاید توی خیابون شاید براتون اتفاق افتاده باشه، یه کلاغی از یه تیری میپره روی لبه دیوار خونه‌ای و بعد میپره روی ماشینی و بعد جلوی پای خود شما سبز میشه. نکنه داشته به شما خبری رو، نویدی رو، حرفی رو بازگو میکرده که شما بهش اصلا توجه نکردید. در نهایت کلاغ سفید رو در خیلی از افسانه‌های قدیمی، داستان‌های قدیمی که نسل‌های قدیمی اون رو تعریف می‌کنن و نسل به نسل و سینه به سینه گشته، به هر حال یک پروفسی، حضوری برای ایجاد یک پیشگویی می‌دونن. پس یعنی در سرنوشت نوشته شده این موضوعات و اون رو به زمان‌های خاصی در تاریخ میشه نسبت داد. شما چطور؟ آیا تا به حال شده کلاغ سفید رو ببینید؟ کفتر همسایه رو دیدید که کفتر بازه، یا اینکه نه واقعا کلاغ سفید رو دیدید؟ اصلا تا حالا توجه کردید که کلاغه میتونسته مثلا جهش ژنتیکی داشته باشه، مثل خیلی از انسان‌ها و حیوانات دیگه که زال هستن، اونم زال باشه و این توهم آدمیزادی باشه؟ یا نه به خاطر اینکه اتفاقات عجیب و غریبی رخ داده، نکنه واقعا یه چیزی هست و ما داریم بهش بی‌توجهی میکنیم؟ نکنه به یه عصر جدیدی رسیدیم که بالاخره میتونه بعضی از دیوارهای مثل دیوار برلین رو که ریخته برای بقیه آدم‌ها هم بریزونه و زندگیشون رو تغییر بده؟ نظر شما چیه؟ مثل همیشه توی کامنت نظر خودتون رو بنویسید، چون این موضوع داره این روزا واقعا جنجالی میشه.